دیوانا عالم آل محمد امام رضا علیه السلام حق بسی کری نورانی می بیدی حدیث شریف بین مؤمنی ارتاحنون بیان بین جدی در بگه سلمیوس که سوچ کاسا مؤمن حقیقی میواید بین مگر اینکه کوینو دی خصلت سنگوی دمت با دو گوین جو سسپن اینترنی یلفوز در بنا امام حق بسی که سلمیوس خدای سنت پسو کهین دوک با پیغمبر سنت پسو کهین دوک با ولی خدای سنت پسو کهین دوک با سنت خدا پو یعنی چیک چیک پہ عیب کو نکھا پردہ دانسس باید سنت پیغمبر یعنی میون دس اخلاق کے زندگی بیا سنت ولی خدا یعنی سون پہ حساب پو دخ دنبون کا تھیاق پیوت پو سون کو مؤمن حقیقی